خانه اشکانیه. هستی؟ بله. خب بایستیم بیایم شروع کنم. آزاد دست همه رو بهت توضیح میدم. اگر اینجا با من باشی دوستان جایی که دارین داخل قدم میزنید حکمتانه نام داره. یکی از اسامی قدیم همدان. یه مثل اکباتان، مثل آمادایا، مثل آمادانا، همدانا و همدان. اینا اسمای قدیم همدانه، ولی یه اسم قدیمی ترم داره. بگو بابات بیاد به اسم، بگو بیاد نونه من حلال بشه. اون خود چقدر تاریخش قویه. چرا دیگه بابا خیلی اهل تاریخه. خب پس تشریف بیارید، من همین سوالا رو میخوام از شما بپرسم. گفتیم نام قدیم همدان حکمتانه است. یه نام قدیمی ترم داره به اسم هنگمتانه. کسی میتونه به من بگه هنگ یعنی چی؟ آفرین، گروه نظامی. متانه هم یعنی محل تجمع. اینجا محل تجمع نظامیان بوده. قبل اینکه بریم شهر اشکانی رو ببینیم من از این پای ستونا بگم. اینا به صورت تصادفی از خیابون پیدا شده. می‌خواستن خیابون بسازن، اینا رو به صورت تصادفی پیدا کردن. کوروش، داریوش و فرزندش اردشیر اونجایی که زمان توی دوره هخامنشی گرمای طاقت فرسای شیراز نقل مکان می‌کردن، میومدن اینجا پایتخت هم تابستانشون بوده هم پایتخت سیاسی. فقط واسه تفریح نمیومدن و پایتخت تصمیم گیریاشون هم بوده. اینا مال یک کاخه. ببینید مربع کوچیک‌تر شده یه دایره. این شالی ستونه، اینا پای ستونه. بعد ساق ستونو داشته، اینا مخصوص یک کاخه. الان بغلش هم شکل همینه. اینا همه مال یک کاخه. احتمالا شاید 10 تایی باشه، شاید 100 تایی باشه، شاید 12 تایی باشه. این سومی رنگش با دوتای قبل فرق می‌کنه. مخصوص یک کاخ دیگه. ببینید باز مدلش تغییر کرد. پای ستون، شالی ستون. دو گروه تخت جمشید رفتیم؟ بله. خب شما تو رله همشهری. حالا من بهتون میگم من اصالتا از طرف مادرم شیرازی هستم. این با قسمت‌های مختلف ستونه. شما که شیرازین و شما که رفتین پای ستونای تخت جمشید رو دیدید. همه این شکلیه. شبیه گل نیلوفره. گل نیلوفر گلیه که تو رود نیل رشد میکنه. اسم فارسی باستانش میشه لوتوس. بازم این مخصوصه یک کاخ دیگه بوده و بازم میبینید شالی ستون دایره بزرگتر شده. الان ببینید اونها ولی کوچیک‌تره. طبق چیزی که من گفتم الان هر کدومی که رد شدیم گفتم مخصوص یک کاخ بوده. توی همین حکمتانه بیش از 10 نوع ستون پیدا شده. 10 تا نه 10 نوع معنیش میشه چی؟ 10 تا آفرین، بیش از 10 تا کاخ هخامنشی اینجا بوده. فعلا هیچ کاخی پیدا نشده یا از بین رفته یا اون پایینا رفته. فعلا قسمت‌های مختلف ستون. همین بالا شهر اشکانی ببینید. دوباره برگشت اومدیم پایین خودتون میتونید از توی این خونه رد شید. خب الان یه خونه اینجا یه معبره. این افتاد زمین، این یک معبره. میبینید لیزرمو از اینجا در ورودیه. این اولی حیاط مرکزیه. میره تو میشه اتاق مرکزی. 2 تا خواب دست راسته، 2 تا خواب دست چپ. 2 تا انباری کوچولو. اندازه خونه ها 17.5 در 17.5. خانه‌ای گلی قدیمی ایمانه. یکی خانه‌مان ما تونستان رفتیم. خونه پشتی قدیمه اینه. خونه بغل هم شکلیه. اون کلیسا رو می‌بینید اونجا؟ تا اونجا 35 هکتار حتی اون ور خیابون. این خونه ها تکرار شده. همش همین. می‌خوایم به این رو پلنگ رو برداریم بدم مرحله خواب نگه کردیم. اندازشه 2 تا کوچولوها یادتونه گفتم انبار، حیاط مرکزی، اتاق مرکزی. 2 تا اتاق. آره 2 تا چپ 2 تا راست. خونه ببخشید 2 تا خونه پشتی همینه ولی قرینه. خونه بغل همینه. محله بعد خونه اینه ولی چرخیده. بازم پشتش همینه. ببینید همه اینا خونه ها اندازه 17.5 در با همون معماری تا اون بالا تکرار شده بدون هیچ تفاوتی. چرا؟ چون اینجا منزل نظامیان اشکانی بوده. خانواده هاشون می اومدن بهشون سر بزنن ولی مخصوص نظامیان اشکانی. خونه سازمانی بوده. احسن. ادامه بدیم بریم جلوتر. من سری خب دوستان یه سری مسیر سنگچین حالا میذارم این داره. میبینید سنگا رو؟ اینه بازم
هم یه معبره. این سنگچین محل گذر آب بوده، دیدین؟ بستر سنگ زیر بوده، تنپوش سفالی رو بوده. حتی یه سری لاشه سنگ داخلش بوده که معلومه برای تصفیه آبه. آب تصفیه شده احتمال زیاد، حالا نه 100%، از الونی اومده تو این کوچه ها، از آب تصفیه شده استفاده میکنن. از یه طرف دیگه شیب 4% فاضلاب خارج میشده. من اینو به اعضای شورای شهر همدان داشتم میگفتم، یه نفر گفت هنوزم شیب فاضلاب تو همدان 4%. ببینید 2300 سال پیش از کجا آورده بودن سیستم آب و فاضلاب و اصلا دیگه کردن با چه دانش. بریم بالاتر. خب برسیم به اون آریایی هایی که تو گفتی. آریایی هایی که اومدن به ایران فکر میکنم پارس و ماد. آفرین، مادها شما بیا. مادها میان به سرپرستی شخصی به اسم دیاکو همدان رو به پایتخت حکمتانه یا همدان امروزی یا به پایتخت خودشون برآمیدن. این آقای دیاکو یه قلعه میسازه تو همدان، 7 حصار داشته. خوب گوش کنید، بیرونی ترینش اندازه شهر آتر بوده، سفید رنگ بوده، مخصوص سربازان نظامی. زیر دیوار صدها خونه بینش بوده، لایه بعد دیوار میشه مشکی، کوچیک‌تر میشه. بچه‌ها درجه نظامی میره بالاتر. بازم لایه بعد صدها خونه، درجه نظامی بازم میره بالاتر. و رنگ دیوار تغییر میکنه و کوچیک‌تر میشه. من یه دور 5 دیوار اول رو بهتون رنگشو میگم. سفید، مشکی، آبی، ارغوانی، نارنجی. لایه 6 قصر پادشاه و لایه 7 خزانه پادشاه بوده. کسی میتونه به من بگه رنگش چه رنگی بوده؟ دومی بود. سفید. نه. یه بار سفید، مشکی، آبی، ارغوانی، نارنجی، قصر و خزانه، لایه 6 و 7. هی درجه نظامی به زرد نزدیک. آها. طلایی، نارنجی. سیمین و نگو نارنجی 5مین بود. دوستان ببینید درست گفت. سیمین و زرین رنگ لایه 6 و 7 بوده. ولی اون شهر ماد، حکمتانه ماد که این شکلیه هنوز پیدا نشده. یا خیلی این زیره دفنه یا جای دیگه است، یا شاید هم به این رفته. هرچی احتمالا هرچی ما میبینیم حکمتانه اشکانی. هرچی که ما میبینیم تقریبا از اینجا شروع می شده. برجای دفاعی بوده. این برجا وصل بوده به دیوار دفاعی شهر که اصطلاحاً میگن بارو. دیوار دفاعی، من الان نقشه‌اشو داخل نشون میدم. این برجا دور تا دور شهر از این برجا بوده، وصل بوده به دیوار دفاعی شهر. شهر از اینجا شروع می شده، سازه‌های 17 در 17 که دیدیم تا اون کیلومترها و هکتارها ادامه داشته. خیابون رو می‌بینید؟ خیابون رودخانه بوده و جایی که از 4 متر پایین‌تر. دور تا دورش هم راه ابریشم بوده. این خونه ها مسیر گذر راه ابریشم بوده و میگم شهر رو از اینجا حالا وارد می شدیم، از جای دیگه که می اومدن دیگه به این بنبست می خوردن. بریم ادامه شهر رو اینجا ببینیم، حالا بدونیم داستانش از چه قراره. آثاری که الان این مال اون زمانه. نه این بازسازیه. مثلا حالت اینش ببینید آجورا رو مثل این پیدا شده، روش بازسازی کردن. شهر واقعی بوده مهرا. گروه ما هستیم. خب دوستان من یه سوالی ازتون دارم، تشریف بیارید جناب.
یه چیزی از دیوار زده بیرون. کسی میتونه به من بگه چیه این؟ لباس اونی شما بگید پلاستیک. پلاستیک نه، پلاستیک نشانه تمدن امروزیه. دیگه اون زمان که تمدنی نبوده. ببینید از این خطه به بالا خونه های پهلوی، دوره پهلوی قاجار بوده. از اونجایی که بلیط خریدیم تا اون کلیسایی که نشون دادم پر خونه بوده از دوره پهلوی قاجار. حتی یه الان این خشتا مثل خشتای نوشیجانه. طبیعه اونه بله. حتی آگاهی نداشتن شهری پایینشونه. میخواستن چاه فاضلاب حفر کنن میخوندن دیوار. چند تا از اینا مردم پهلوی. دهه 50 یه دستوری صادر میشه به اینا یه خونه میدن، همه‌شون خونه میدن توی یکم محله‌های همه. یعنی اینجا خونه بوده و زندگی میکردن روی اینا. همه زندگی عکساشو بهتون نشون میدم. همه خونه ها تخریب میشه، شهر رو میارن بیرون. چیزی که شما پرسیدید اینا خشتای 45 در 45 خشتای خامن زیر نور آفتاب گذاشتنشون که حالت رطوبتش گرفته بشه. بازم همون معماریه که گفتم، حیاط مرکزی، اتاق مرکزی، دو تا خواب، انبار. دو تا خواب دیگه انبار نیست دیره، باید حفاری میشه. بریم با مهرا فکر کن روی اینا شهر خونه بوده ها، داشتن زندگی میکردن. میخواستن فاضلاب براشون بکنن که فهمیدن این شهر این زیرشه. این خونه ها انقدر مرتب بوده اگه روی نقشه بکشی تاش کنی روی کاغذ همش میفته بودن یه خطای کوچک. مثلا این در خونه روبرویه ولی خونه روبروی درش اینجا نیست، یکم این برداره. روبروی در دیواره، روبروی این که درم دیواره. کسی میتونه معنیشو رو بگه؟ در باز کنید. آفرین، دید نداشته باشن، حریم خصوصی پرایوسی حفظ بشه. خب به نظرتون این چیه؟ خیابون نشون بوده، کوچه‌شون بوده. کوچه است، محل گذر کوچه است یا مقبره. آقای دکتر توضیح میدم. آقای دکتر ملکزاده یکی از باستانشناسای معروف ایران. الان دیدین اینجا که اومدیم به 4 جهت اصلی دید داشتیم که رفتیم برج باروها رو دیدیم. آقای دکتر ملکزاده یک گمان زنی کرد. گفت چطور اینجا خونه‌های پهلوی و قاجار بوده، زیرش شهر دیگه بوده. اینجا باز هم میشه تمدن پیدا کرد، چهارراه باستانی. به همین نیت تو همین کوچه یه حفاری انجام داد. شاید باورتون نشه یه تمدن قاجار و پهلوی، اشکانی، مادی، آجوراش مادی. لایه لایه شهرها به آن اضافه شدن، چیزی که هست و تشکیل شد. شاید بعدها رو شهر ما ساخته بشه. بعضی قسمت پایینی ماده، مادها آره آجرای مادی پیدا شده. بعضی هم میپرسن احتمالش هست زیر اونم شهری باشه، میگم قطعا. همینطوری لایه لایه شهرها اضافه شده. خب گروه ما کیان؟ بریم با تمام امکاناتش اتاق مرکزی، حیاط مرکزی، دو تا خواب، اینا تزیینات دیوارن از دوره اشکانی. یه سری تاقچه هست. تاقچه محل نگهداری پیسوز بوده. پیسوز رو تو موزه بهتون نشون میدم. پیسوز کل این خونه رو گرم کرده. به خاطر همین عرض دیواری که شما گفتید بین 3 تا خشت خانه عرض دیوار چقدر زیاد کرده. حتی اگه پیسوز خاموش میشد گرما داخل این خونه نمی‌بود. خونه بغلی صدای خونه بغلی نمیشه. بازم خطای چهار. یه سری سایتشون هم تو خصوصی هزینه کرده. حالا دوست داری کجا داری؟ یه سری پله جان سقف احتمالاً چوب یا الیافی بوده که از بین رفته. اگه سنگ باشه میریخ کف خود سنگ میریخ. پس یه چیزی بوده که از بین رفته. یه سری پله هم میبره هست همین. احتمالاً راهی بوده به باند. خونه بغلی الان همینه ولی قدیمه شده. انبار اتاق‌ها دیگه بغلش زیر زمین. حال اتاق زیر زمین. الان یه سری خونه از این ورش ممنوعه ولی خونه کامل زمینی در زمینی. بعضی وقتا مسافر بریم جلو. مسافر به من دیگه چقدر اونجا کوچیک بود خیلی بزرگ میگم 300 رو برمی‌کنیم 300
این داریم 350 ندارم نه استاندارده خونه خوب هم این پلن پیش بینی شده از اون شهری که ما قسمت مختلفش رو دیدیم اینجا آب فاضلاب بود. الان زیر این ترانشه واحد ترانشه معادل فارسیش میشه خرابه باستانی، دیوار دفاعی و این برج و بارو که رفتیم با هم دیدیم اینقدرش یه خونه است، یه خونه دیگه یه خونه دیگه یه خونه دیگه. این همون کوچه هایی که شما گفتید یادتونه گفتم به بنبست میخورد، احتمالا ورودی شهری بوده. بازم میبینید اینجا یه سری آجر اشکانی پیدا شده، شهره که این شکلی نبوده. اینا رو ادامه بدیم احتمالا زیر این خیابون زیر این شهر همه از این خونه ها بوده. خیابون یادتونه گفتم چیه؟ رودخونه. رودخونه بود. از جای گرسم چند متر پایین‌تر. خب تور من کیا بودم؟ ما چقدر زیاد شدیم؟ ما دو خانواده بودیم. خب ما باید بیسیم دیگه الان بازدیدشون تموم شد. همه جلوی در بازاریابی میشن. یه بلیط فروشه گفت به همه میگن اگه لیدر میخواین هماهنگ کنین. اینا میگن نه بعد میان پشت راهنمایی. شما اومدین جلوی ما؟ نه من جلوی با شما که کاری ندارم. خب باشه من من اینجا وایساده بودم شما اومدین دیگه درسته؟ خب دوست گرفتم به صورت هوایی. اینجا بلیط فروشی بود، اینجا محله ارامنه. می‌بینید سوالی که شما پرسیدین همه خونه‌های پهلوی و قاجاره. این بله. رودخانه‌ای که اون موقع سالم بوده. خب میگیم همه اینا دهه 50 خراب شد. اکثرش یه تعداد ساختمون مونده. این خونه این عکس از واقعا چه میشه میگه سال 1335 ساختن. یکی از خیابونش رو امتداد دادن، این خیابون اکباتانه. اینجا به سازه رسیدن، متاسفانه ساخت و ساز و توقف ندادن. حکمتانه رو به دو قسمت تقسیم کردن. حتی میگن ستونا اینجا پیدا شده. و این خرابی رو به بار آوردن. دیگه ما اینجا عکس فعلی شو داریم. الان ما زیر این ترانشه باستانی ساختمون مدرسه بوده اینجا. هنوز سالمه شده موزه و این ساختمون هم درمانگاه بوده که الان شده اداری. بریم بیرون ببینیم چه خبر. گودال فرانسوی هست. باستانشناسای فرانسوی از موزه لوور مأمور میشن بیان ایران. اشیایی مثل طلا و نقره رو توی قراردادی که دولت قاجار میبندن باید به دولت تحویل بدن. اشیای دیگر رو میتونن به عنوان دستمزد بردارن یا به عنوان یادگاری. چنین خرابی عظیمی جای جای حکمتانه شوش تخت جمشید تهران به وجود میارن. فکر می‌کنی چه اتفاقی میفته؟ هیچ چیزی تحویل دولت نمیدن. همه رو میبرن به خودشون. قدمتش 5000 ساله. باشه. حالا خودش جوراسی کرد دایناسور اومد. ما الان اینقدر که تو موزه های اروپا داریم چیزایی که ایران نداریم. آفرین برای بردن دیگه. حالا موزه دوستان ایران یه باستان ولی خانومی هیچی توش نبود. اصلا آفرین. مسخره. نه نیست دیگه چی بردن. نبود؟ دوستان یه خانومی به من گفت بریم یکم موزه. گفت خانم دولت قاجار خب حق داشته، طلا و نقره ارزش داره، سفال که ارزش نداره. الان من از شما میپرسم اونم پرسیدم پیل اشکانی شنیدید؟ 2300 سال پیش ایرانیای باستان توی کوزه سفالی انقدی باتری الکتریسیته تولید میکردن. شما الان تو اینترنت بزن مخترع ادیسون. ایرانیای باستان 2300 سال پیش باتری مثل همین لیزر من باتری که درست میکردن قطب کاتود و آنود مایع قلیایی دقیقاً چیزی که الکتریسیته تولید میشده. الان تو موزه های حالا کردستان هستش پیل اشکانی. ولی الان بپرسی از هر کسی مخترع از حالا شما هیچ کدوم شنیده بودین؟ نه. تو ایران ما باتری داشتیم 2300 سال پیش برق داشتیم. آدمای عادی نشیدن، حتی استاد دانشگاه هم نشیدن. و وقتی معرفی نمیشه شما انتظار دارید دولت قاجار دست داشته باشه که اینو چی می‌داره؟ دولت قاجار که فکر تفریح خودش بود، خوشگذرانی پادشاهاش. هستین؟ خب شرکت آب و فاضلاب بفهمید توی یکی از کوچه‌های همدان داشته حفاری میکرده برای لوله کشی آب. میخوره به این تابوت
میاد به میراث انتقال میده، اطلاع میده، نمیان اطلاعش میدن اینجا. ببخشید دیگه گروه ها رو پارتی دارم میکنم. خدمتش به اشکانی میرسه. میبینید یک تدفین عاشقانه است. یک آقا کنارش یک خانومه، دستش رو سینه آقا هست، پاش رو پای آقاه، حتی انگار به هم نگاه میکنن. یک دستبند مفرقی دست خانوم است. برای همه سواله که اینا چطور مردن. اول آقا مرده، گذاشتنش تو تابوت دفنش کردن. چند سال گذشته خانوم که فوت شده تابوت رو شکافتن و خانوم رو کنارش اضافه کردن. از همون دوره اشکانی. آزمایش، حالا بعضیا میگن چطور فهمیدن، آزمایش کربن 14 از پوسیدگی آقا خیلی بیشتر بودن. بریم سمت کتیبه‌های گنجنامه. دو گروه گنجنامه رفتیم. بله صبح اونجا بودیم. کتیبه‌های اصلی اونجاست. شمایی بله ما رفتیم. شمایی که مثلا بریم که نگاه کنید اونجا راه شاهی بوده. تمدن‌های مهمی رفت شدن. داریوش به خاطر بزرگنمایی میاد به 3 تا زبان مهم توی اون کتیبه بالا می‌نویسه. پارسی، بابلی، ایرانی، 20 سطر و 3 ستون. مثل متون لاتین از چپ به راست شروع میشه. یه سری خطای کج رو می‌بینید؟ اینا مثلا این بکس اسلش فاصله های امروزی. کلمه پسرش خشایار شاه میاد به احترام پدر همونا رو می‌نویسه، ولی به خاطر پدر آفرین یکم پایین‌تر میذاره. فقط جایی که اسمش هست اسم خودش رو می‌نویسه. یکم با من باشین. دوست دارید منتون یکم فارسی داستان بخونم؟ بلدید بخونید اینا رو؟ آره. اینا رو من رفتن یاد گرفتم. باش اینطوریه. بچه وزر که آره اهورامزدا هی امام بومی مدا هی عوام آسمان ادا هی شیاط تا ادا یه همچین چیزی جمله آخرشو باید دوباره نگاه کنم که معنیش میشه خدای بزرگ هست اهورامزدا که این زمین را آفرید، آن آسمان را آفرید که داریوش را شاه کرد. منم داریوش شاه شاهان، شاهی از برای ایران، پسر ویژداس به هخامنشی، شاهی از بسیاری، فرمان روایی از بسیاری. اونجایی که میگه خدایی که آسمان و زمین را آفرید، میگه خدایی که مردم را آفرید، خدایی که شادی را آفرید و شادی را برای مردم آفرید. 2500 سال پیش. دیروز یه آقایی بود به این هیکل مثل ابر بهار داشت اینجا گریه می‌کرد. من اصولا اینجا می‌بینم مسافر واقعا اشک چشش جمع میشه. دقیقاً مثل شما. یکم بچرخیم. باید عکس بگیریم؟ نه شما نباشید. خب شالی ستون رو دارم. میتونی با من بیای بالا و میتونی این مسیر رو برگردیم هر چقدر دوست داشتین. شما تو شروع کن من دارم باش. این شالی ستون شالی مثل شال دوره کمر قسمت بعدی پای ستون. این خیلی ارزشش از پایینا بیشتره. ببینید روش نوشته داره، امضا داره. نوشته این ایوان را اردشیرشاه بنا کرد با ستونهایش خدای اهورامزدا و دیگر خدایان آنها را بپایند. ببینید به خاطر این نوشته یا امضا چقدر اهمیت اینو بالا برده. نمونه‌هاش هم چیزی که تحقیق کردن تو ژاپن، تو تهران از همین کاخ‌های هخامنشی همدان پیدا شده. نگهداری میشن. بریم سفال‌ها اشکانی، ساسانی، سفال‌هایی که از دیان نهاوند پیدا شده هزاره‌های پیش از میلاد. یه بچه کوچولویی من بعضی وقتا می‌بینم سوره کودک بچه‌های کوچیک زیاد می‌شنن میگن من اینجا یه گاو کوچولو گم کردم. کسی میتونه منو پیداش کنه؟ سر گاو از تزیینات کاخ‌های هخامنشی همدان. ببینید کاخی که اون ستونا رو داشته با این گاوا تزیین شده. البته هر چی که من میگم احتماله یه سری ها شاید بیان بگم نه این چنین چیزی نیست. مثل اون معلم تاریخی که میاد داخل کلاس گوشه نفر اول یه چیزی میگه همه گوشه هم بگین، حالا بیاین پای تخته، همتون شنیدید. بیاین پای تخته بنویسید. میبینه چند تا جمله مختلفه. میگه بچه‌ها تاریخ همین بوده. حالا اینا رو که داشته باشید یکی من میگم تزیین کاخ، ممکنه یکی بیاد بگه نه این تزیین کاخ نبوده. این سفالای داغدارن. وقتی از کوره خارج میشه با یه سفال دیگه روش انقدر صیقل میدن که این حالت برا و صیقل رو بگیره. سفال خاکستری یا داغدار هزاره پیش از میلاد. سفال‌های منقوش رو داریم. ببینید مثل قمقمه‌های امروزی بازم هزاره پیش از میلاد. خب تا همکارم کارش رو تموم کنه تو سالن ما برسیم به ریتون. ریتون یک واژه یونانیه. معادل فارسیش میشه تکوک یا همون ساغر، جام، قدر.
نصفش جامه نصفش ظرفه. ببینید اسب، گاو، قوچه، میشه، خوک دریایی اینا جنسشون سفال مال دوره اشکانیه. حالا یه چیزی بهتون اضافه کنم توی پرانتز، نمیدونم مستندش رو دیدین؟ چند تا لیوان آب اسم نوشتن، اسم شکسپیر، هیتلر، دیدن مولکول آب تغییر پیدا میکنه. ایرانیای باستان به این دانش رسیده بودن هر مایعی توی هر ظرفی خاصیت خودش رو پیدا میکنه، قدرت خاص خودش رو میگیره. از من میپرسن تو اینا چی می‌نوشیدن؟ میگم خب آب می‌نوشیدن. میگم دیگه چی؟ میگم شربت گوارا، یک گلاب زعفرون. بریم سال بعدی. میگم گلاب زعفرون. اصلی ترین لیتون شیر هخامنشیه. شما اینو کجا دیدین؟ آرم بانک پاسارگاد، درسته؟ از همین آفرین، از همین همدان پیدا شده. اگر شهری در می اومدین بعد 100 خورده سال دوباره برش گردونی می‌زنن همدان به خاطر ارزیابی یونسکو این 10-12 تا اشیا رو آورده بودن. اگر دوست داری من راجع به تهرانن الان خزانه موزه ملی، البته اینو 2-3 هفته است یه قراردادی دادن دست چین. این چین هم میگه منم جزء ایران آسیا بودم، ان شاءالله که سعی و سالم پس بده کپیش نکنه. ایران باستان بودش رفته اینو موزه ملی؟ نه بازدید عموم نداره، تو خزانه‌شه. دوست داری راجبش بدونی خب نماد یک شیر آسیاییه، به خاطر یالهای کوتاه شیر آسیایی متاسفانه منقرض شده. یک بال عقوقش لحیمکاری شده، داره قررش میکنه، زبانش بیرونه. بچه‌ها مردم اولیه توی شاخ نوشیدنی میخورن، این نماد شاخ بارون است. دور تا دورش هم همون لوتوسونی و گل انار. من هر چقدر بخوام راجع به این ظرف بگم باز حرف برای گفتن دارم. مثلا ببینید این پای شیر ایرانی گوشتش مثلا گوشت آلوده. حالا توی مستندا می‌کنین نگاه کنید. اینو تلاش انقدر سنگین کردن اگه این ظرف پر بشه دیگه حالا وارونه نشه، ایستاییشو حفظ کنه. الان سر این شمشیر، سر این دستمال هم شیر و قرآن تکرار شده. احتمالاً هنرمنداش یکی بودن. به چرخی با اینو چیکار می‌کنی؟ اشیای مفرقه. فلز مفرق یه فلز انقدر مهمی بوده که توی عصر مفرق داشتیم 3000 سال پیش. پابند خانوما، خنجر، لیوان، گرز، اونجا لگام، لیو، بشقاب، نیزه، زیورالات همه از جنس مفرقه. اصلی ترین آبیاتش مثل من در رقصون از جمله ها رو تکراری پس پیش میگم گروه های آخری صدا من گرفته بزرگواری خودتون. این زنگوله ها گفتم پابند خانوما بودن، خانومای اشراف ملکه. می‌بستن خانوما به پاشون توی قصر میرفتن، یه صدای ایجاد میکرده، نگهبانی، سربازی، مزاحمی چیزی اگه تو قصر بوده میرفته بیرون، این خانوما رو خودش راحت آدم بزنه. بریم ما انباکس بعدی رو ببینیم. سرنیزه و سرپیکان ها بیا با اونجا همه‌شون تیرشون تک شعبه است. این یه دونه تیر 3 شعبه است، تیری که حالا تو متون دینی اشاره شده، تیر معروف 3 شعبه اینه. یه نفر به من بگه فرق این تیر 3 شعبه و بقیه چیزیه؟ خب تیزیشه حالا کار یه موقعی میره داخل خاطر تیزی دوبرش همین گیرم بشنوم. آفرین دیگه گیر میکنه اصطلاحاً دیگه در نمیاد. آفرین درست گفتی. بخواد بیرون بیادم 2 تا جراحت دیگه ایجاد میکنه، یا باید از اون بردارش بیاری یا دیگه کلا اصلا 99% کشنده دیگه عمل جراحی نمیده. 100% کشنده بوده. حالا تو حادثه آشورا میگن تیر 3 شعبه اینه، ولی تو سریال مختار 3 تا از اینا رو بسته بود به یک شعبه که اصلا علم فیزیک رو همه رو برده بود زیر سوال. افسارهای دهان اسب، هنر ریختگری رو داریم بازم 3000 سال پیش. گرزه رو ببینید بچه‌ها، به سر چوب بسته می‌شده گرزه و این وسط هم تبرزینه. حالا با من میام زمانی که کشورهای جهان اولی وجود نداشت، مثلا آمریکا کیا بودن؟ مایاها بودن. چی می‌خوردن؟ به هم وحشی بودن. وحشی بودن، لاک‌پشت می‌خوردن. ما اصلا خامخوار بودن. ما فرهنگ پخت و پز، ما قاشق و ملابه داشتیم. ساختار این ملابه رو ببینید، جایی که تکه بده به قابلمه، جای انگشت سرآشپز. سر شیر رو می‌بینید چقدر ظریف روی این قاشق نقره قلم‌زنی شده. 2500 سال پیش همه این دیوار تا انتها نقره است. بریم ما هم محل اکتشاف اینا همه استانیه، همه دانه. گاو مرد رو ببینید، بدن گاو، بال عقاب و سر انسان. ولی حالا شمایی که شیرازین، یک موجود ماورایی مقابل فرهنگ ضعیفه، یه موجودی که قدرت فوق‌العاده‌ای داره، ترکیب عقاب و گاو و فکر انسان. بریم ما هم جلو.
به نظر خود من یکی از شاهکارهای ظروف موزه اینه. ظرف نقره‌ای مال 2500 سال پیش. وسط این ظرف چی می‌بینید؟ شیره. آها شیر. اطرافش چی می‌بینید؟ ماهی که آره. اینجا نگاه کنید اینو که ماهی ندیدن. این پشت ظرفه. یه بار پشتش قلم‌زنی شده، یه بار داخلش. تصور کنید تو این ظرف آب بریزید. تصویر ماهی وارونه میشه و کامل دیده میشه. حالا شما تو تصور خودتون این ظرفی که توش آبه رو بچرخونید چه اتفاقی میفته؟ آره واقعا چون ببینید یک راستان ماهی ها انگار یه ماهیه که داره حرکت میکنه. واقعا شاید ماهی ها رو الان من تازه دیدم. انیمیشن دیگه. آره دقیقا مثل انیمیشن. آفرین. چون میگم پشت ظرفه، اگه آب بریزی داخلش معلوم میشه. بریم با هم یکسین زیورالات که گوشواره ها از انجور دستبند. الان یه دستبند رو ببینید. این دستبند مشابه سر قوچی اون بند هست. جزء طلاهایی که اومد همه دا. شماره یک سنجاق قفلیه. یه سوال. شماره 4 رو شما به من بگید چیه؟ از راه تشخیصش اینجاست. اگه این داخلمون میکنن نه. از این نگاه کن جلو. این شرایط تشخیص بده. شماره 4 موچین بگو. موچینه 3000 خورده سال پیش ایرانیای باستان موچین داشتن. هستیم با من بیان این می‌کنه. خب اگر از اینجا یه کارش داره از این طرف نگاه کنید این دسته این کار چی می‌کنه؟ حالا آدمش زن اینجوری کرده دستشو گرفته. حالا به چرخی گیس بلند داره. گیس بلند زن بفرمایید به چرخی خط شده به یک پادشاه. یعنی یک پادشاه ببینید مفهوم رسانی کردن از گیسوان یک زن متولد شده. می‌بینید چقدر زیباست. پیشنهاد هدیه برای مادرش شاید. بریم با هم جلو. اوقای نماد سوار نظام ساسانیه. داریم یک گوز شکار میکنیم. با من بیان جلو دیگه. اینجا مفرق بود. اون دیوارم نقره بود. اینا دیگه اسلامیه. استفاده از آیات قرآن جزء تزییناته و طلا و نقره حرامه برای ظروف حالا اسلامی. ابریق تاسه. آیات قرآن روش از دوره صفویه و حالا برای حمام عروس استفاده می شده. جزو ظروفی که شهری در برگشت همدان یک اینه. یک ظرف نقره. یک شهبانو داره یک گل بو میکنه. میدونید چقدر شهبانوی ساسانی یک گل رو داره بو میکنه. واقعا قشنگ زیباست. حالا هر چیزی که توی هر دوره تاریخی میبینیم یه هر عددی حالا معنی داشته. مثلا اون ماهی ها 18 تاست. بعضی وقتا مسابقه هم پرسید 18 مثلا من اول که لیدر بودم میگم چرا 18 میگفتم تصادفیه. ولی یه چند جا تو کاشیکاریا دیدن ماهی‌ها 18 تا. ما 18 یه سری اجرام آسمانی و اون دوره رصد کردن 18 تا بوده. نشانه آره قشنگ هر چیزی شما اون تاریخ می‌بینی یه علتی داشته. یه سرستون گاوه از همون ستون‌های همدان چون تنها سرستونه اینو بردن موزه ملی ایران. از همین لیوان‌ها و لیتون‌های کلاه‌زرفرونی که گفتم سر جوش نقره‌اش سر شیر نقره. اینو نگیم چیزی آبی ببینید. دیگه ماکت جایی که بودیم اندازه خونه یادتونه چقدر بود؟ 17.5 بعضی وقتا حالا به من میگن این نیمه چیه؟ میگم خب اون اگه ضرب کنیم میشه 200 خورده ای ولی این نیمه باعث میشه 300 فیکس بشه. اینقدر این علم ریاضی یه سری تقاطع میرسه میشه 13 روی گوشه کلاه حفظ بشه. این چقدر ریاضی فیزیک توی این حالا اون دوره همیشه واسه همه چی حفظ شده. تشریف بیارید. اینجا سکه استفاده داریم. آفرین. ضرب سکه از دوره هخامنشی بوده. قدیمی ترین سکه ایران اسمش شکل بوده. شماره 1 شکل رو داریم یا دریک بوده. الان ببینید روشو یک سرباز هخامنشی زانو زده داره تیراندازی میکنه. واحد پول اصلاحی هم شکله. خیلی مسافران ما میپرسن. سکه هایی به اسم درهم عکس پادشاه های یونان روشه. تا اینجا رو ببینید شماره 11 طرح شیر تا برسیم به آخرین سکه که مال دوره اشکانیه. به خاطر اینکه همین اسکندر پادشاه مقدونی و حالا یه سری معلم گروه پیش از شما مثلا این شما دو گروه شدن یکی تصادفی جفتشون هم همدانی بودن. گفتم زر بسه تو همدان زرابخانه داشتیم.
یه سری سکه ضرب شده ای لاتین روش بوده به معنای اکباتان، دقیقا مثل چیزی گور بزرگو. این تو کل مثلا مصر هم استفاده می شده، تو یونان هم استفاده می شده. بریم باکس بعدی. خب اگه کیفیت دوربینش خوبه یه لحظه گوشیشون رو به من محبت میکنید. خب این آقا بهرام دوم ساسانیه، این باکس ساسانیه. بهرام دوم به عاشقانه تاریخ معروف بوده. تک تک سکه هایی که ببینید همسرش کنارشه، روبروشن ولیعهد شماهایی. نشانه احترام به وجود خانواده، به ویژه وجود زن در اجتماع. شاید شما فکر کنید خیلی، مخصوصا برای بهرام دوم تو این 19 سال پادشاهیش 3 تا کوهپایه زاگرس اگه رفته باشین داره به همسرش گل میده. همه بهرام هم پشت سر هم زود میمیرن. آره ولی این 19 سال پادشاهی عاشقانه میکنه. شما خیلی جالبه برید ببینید کوهپایه های زاگرس داره به همسرش گل میده. شاید شما فکر کنید پشت این سکه فرو رفتگیش باشه، ولی یه طرح دیگه است. مثل نمیدونم مثل حرکاتی که موزه انجام میده چرا اینجوریه. حالا این نیست ولی مشابه اینه. مثلا این کامل تره. آتشدان مقدس پشت اینا، 2 تا نگهبانی که دارن از آتش محافظت میکنن. حتی دهان بند بستن که نفسشون، ببینید صورتش پوشیده است، نفسشون آتش مقدس و آلوده نکنه. حقه اهورامزدا دستشونه. هرچی بخوان لا اله الا الله داریم. اینجا به بعد دیگه حالا سکه های طلا رو توی سکه جنس اسلامی اضافه میشه که برسیم به آخرین سکه که شیر و خورشیده که حالا متأسفانه میزه برش داشته و اینکه همشون آیات. چرا شیر و خورشید رو برداشتن؟ وای من داریم فیلم می‌بینیم یه چیزی نگیم فردا تازه. خب هستیم دوستان، یک توراته از همین حکمتانه پیدا شده. اصلا اون شیر و خورشید شاه عباس صفوی میاد مذهب شیعه رو میکنه مذهب رسمی کشور، یه نماد برای پرچم ایران میذاره. خورشید نماد پیامبر، شیر نماد حضرت علی، شمشیرش هم نماد ذوالفقاره. ما اصلا نماد مذهبیه. نمیدونم حالا یه عده چرا از یه طرف یه عده حالا جبهه اینوری میگیرن یه عده اونوری. این توراته از همین حکمتانه پیدا شده. دوستان ببینید روزی که پیدا شد چه شکلی بود، ببینید چقدر روش کار شده. چیزی که شما میبینید در بیا خیلی مرمت انجام شده. این خط عبری ترجمه‌ای که ازش پیدا شده خروج قوم یهود به رهبری حضرت موسی از مصر. بعضی وقتا مسافر یهودی میاد قشنگ روش میخونه پوست گوسفند و دوره صفوی قدمتشی که تخمین زد. اینجا حضرت اسکله زیر خاک بشه. من میخوام صحبت کنم بیدارشی میگم نترسه یه وقتی خب جا داشته خواهد شما رو بخش. قدیمی ترین شی موزه ما اینه، از گیان نهامند پیدا شده، 5000 سال قدمت داره. دندوناش میدونید؟ دندوناش همه سالمه، حتی دندون عقلش. مسافر دندونمزیش میاد میگه اون آخری و احتمال سالم بودنش خیلی کمه، ولی ببینید این آقا دندونش کاملا سالمه. اولا این آقای نظامی بوده، اون زمان هم قند مصنوعی نبوده، غذاها صفر بودن، باید دندون سالم باشه، ولی این نظامی بوده، باید به دندونش میرسیده. خب باشه با میپوسه مگه نمیپوسه؟ به خاطر بافت زیره، حالا اگه بعد مرگش منظورتونه، به خاطر بافت خاکشه، خاکش آبرفتی بوده. الان هر جای دنیا موزه رفتین اسکلت دیدین، اسکلت ها همجوری نمیبودن، با همون خاک زیرش. ببینید همین بستر زیرش هم بود. حلقه هایی که میبینید آیین تدفینه، مثل ماهی که غسل و کفن داشتن، به زندگی بعد مرگ اعتقاد داشتن و اینا آیین تدفینه. قدمتشو گفتم 5000 ساله. این ببینید نشون میده یک نظامی بوده. این استخوان رانشه. الان ببینم قد بلندمون کیه تو گروه شما؟ این قدتون چقدره؟ 180. این آقایی که اینجا خوابیده 40-20 سال، از من 20 40 خودی از شما بلندتر بوده. اگر مثل فیلم شبی در موزه زنده بشه سرش میکنیم اینجا. خب گروه ما چیا بودیم؟ بریم سالون بعد من بگم چه کاره بودم. ولی خیلی توضیحات خوب بود خدایش. دستتون درد نکنه. ما
زمان اشکانی هم به این بر دیگه تابوت نداشتیم فکر کنم. اشکانی تابوت بوده، خمره و تابوت بوده. الان این تابوت اشکانی به جد دیگه بعد میشه ظهور اسلام دیگه بعد ظهور اسلام دیگه خب میگم نه اشکانی هم اشکانیان یا بعد اشکانیان ساسانیان هم استفاده نمیکردن ساسانیان هم اشتره جا کردن. آتش نمیپرستیدن، آتش ستایش میکردن. اینا خوندن کردن تو چند بچه ها مدرسه چجور صفبندی میکنن؟ به دقت آفرین کیا جلو هم؟ مدیر. کوتاه عقب بلند عقب. حالا توی نظام چطوریه؟ برعکسه بلند و جلو هم تو نظام. این آقا سپهسالار بوده، یعنی با این ساده جلو لشکر. ببینید استخوناشو جمجمه چه بزرگ بوده. کسی که میدیده حسابی ازش میترسید، یه رعب و وحشتی مینداخته دل لشکر روبروش. برسیم به این خانومه از کوریجان کبوتراهن پیدا شده. ببینید روزی که پیدا شده این شکلی بوده. از همین کوریجان بازم با خاک زیرش آب، چون به زمینی که بعد مرگ اعتقاد داشتن ظروف آب و غلات کنارش هست. اینجا استخون پیدا کردن، براش گوشت گذاشته بود. دستش رو به صورتش، استخون الان موزه ملی تهران نگهداری میشه، خاطر که خب ارزش باستانی داره. دستش رو به صورتش، پاش رو به شکمش. دوستان شبیه چی داره؟ هم زایمانه که نوزاد در تو شکم. شبیه جنین. اعتقاد داشتن خاک مادر دوم انسان هست. این بستر یک رحم دائمی برای انسان حساب میشه. اینجا طلوع آفتاب، غروب خورشید، همونجوری که دنیا میای همونجوری هم از دنیا میری. یه بین دست صورتش یه اسکلت لاک پشته. من لایمونه این لاک پشت رو تو موزه 4 فصل عراق دیدم. دیگه جایی ندیدم. بعضیا میگن تصادفی گیر کرده. کجا دیدید عراق؟ 4 فصل عراق. دیدی؟ آره هستش. یا میگن تصادفی گیر کرده، یا میگن ظرف غذا شده. دوستش داشته براش آورده. میگن حیوان خونگیش بوده. آخه همدان دریا نداشته که بخوای حیوان خونگیش باشه. بعد وقتی که ظرف داشتی اینجوری میتونسته ظرف غذاش باشه. پشت دریا نیست. پشت خاکی هم داره. میدونم. لاک‌پشت واقعا غریزی میتونسته سمت طلوع شرق رو پیدا کنه. لاک‌پشت رو میزنم این دستی که کسی که فوت شده وقتی که خاک و پیشگاه میره سمت طلوع آفتاب رو به این مرد یا خانم خودش ببره. بازم اینو به من اعتقادی که داشتم، ولی البته به من گفتن اینو نگو، ولی من هرچی گفتم. هنر مغولی اصلی ترین چیزی که توی دوره‌های اسلامی به حالا هنر سفال اضافه میشه اصطلاحاً لعاب بهش میگن. ببینید مغولا درسته که داکوناتیش دارن، ولی این خانانش هنرمند بودن. تزیینات اگه گنبد علوی رفته باشین می‌بینید تزیینات عرفانی روی حاشیه‌ها. الان بازم بکنم داره پوست سرم ببین چقدر مقدار به سرباز میگه. من اینجا لیدرم سرباز دیگه پشما اینجا خدمت میکنه داره. ببینید بازم تزیینات مغولی روی این ظروف اضافه شده از همین دوره‌های اسلامی. بریم با هم جلو اون پیسوز رو ببینیم و ببینیم. نمونه های پیسوز قدمت اینا هم به اشکانی میرسه. میبینید با همون بچه ها میدونید که پیسوز چیه، مثل شمع امروزیه با چربی و پی حیوانی با فتیله های گیاهی روشن میشده، هم برای گرما بوده هم برای روشنایی، مثل شمع امروزی از همون دوره اشکانی که همون سازه های اونجا بود. از همین حکمتانه استفاده شده، احتمالاً مال همون تاقچه‌ها و برای گرمایش اون خونه‌ها نظامیان بودن. بریم با هم بیرون و ساختمان‌های نظامی که تموم شد بریم با هم یک خونده صندوقی مغولا قبول بودن. مغولا هستیم؟ بله. دوستان اینا سنگ قبرن، اصطلاحاً بهشون میگن سنگ قبرهای صندوقی. همشون تو خالی میشن که راحت سبک بشه، راحت جابجا شه. همش تو خالیه. ولی اگه تو خالی باشه خود درجه سختیش میاد پایین‌تر دیگه. این حجاری روش راحت‌تر انجام میشه. این کوچیکه مال بچه نیستا، مال کسی که توان مالیش پایینه. این مال کسی که حسابی ثروتمنده. گل، بوته، محراب، حالا آیه قرآن اسمش هم عمادالدین قشنگ براش سنگ تموم گذاشتن.
تفاوت فقیر و غنی. بریم با هم ادامه بدیم. همین سنگ قبرای صندوقیه. اگه آرامگاه بوالی سینا رفته باشیم می‌بینین آرامگاه سابقه سنگ قبر سابقه این شکلی بوده. دیگه تو نقشه هم بهتون گفتم ساختمون موزه مدرسه بوده. اون ساختمون درمانگاهی که بهتون عکسای شروع نشون دادم. حالا شاخصی که داره میگن واکسن فلج اطفال دوره رضاشاهی اونجا داره. خب بریم. دوستان به نظرتون این چی میتونه باشه؟ من میگم حوض برای پرنده. برای پرنده‌اش یه جاشو درست کنید. ساعت دونه برای پرنده. سنگ قبر بوده از دوره‌های اسلامی سده میانی. آب و یا دستی میریختن یا آب طبیعی جمع می‌شده. پرنده‌ای چرنده‌ای جمع می‌شده این آب می‌خورده دعایی به حال دل مرده می‌کرده. همشون سوراخ داره. هم همینجوره. آره دقیقاً اینش سنگ تخت فولاد لرستان نمونه‌های سنگ قبر هست. حالا یه سری بازمانشناسا به من ایراد گرفتن گفتن نه نباید بگین سنگ قبر. میگم آیه قرآن اینجا چیکار می‌کنه؟ همه سوراخ داره، درختای اطرافو آب میرفته و آبیاری قطره می‌کرده. ادامه بدیم بریم جلو. خصوصا دیگه اینجا پای ستون اسلامی میشه. حالا اگه نمونه ساق ستون هم بخوایم ببینیم این نمونه ساق ستون خیلی خوب اسلامیه. سنگ آسیابی که با حیوان حرکت میکنه، سنگ آسیابی که با دست حرکت میکنه. حسن ختام موزه سنگ هم بگم و بریم محله علامنه. دوستان یه در زاغه بوده، انبار مهمات بوده یا محل نگهداری حیوانات. اگر بری تکونش بدی به حدی سنگینه که از جاش تکون نمیخوره. ولی وقتی این لولاهاش توی محور خودش قرار بگیره توی جایگاه خودش به راحتی اندوهاش باز و بسته میشده. چطوری جابجاش میکنن؟ خب تو لولا قرارش بدن. دیگه یه سری چیزاست که تو طول اهرام تاریخ سلاسل رو ساختن تخت جمشید رو تخت ساختن. جمشید پله‌های عظمت اجاش میکنن درد یه فیکس میشده از جاش تکون نمیخورده. حالا دقیقاً این سوال برای من پیش میاد بعد اینکه بخوام دوباره بازش کنن چیکار میکنن؟ با احتمالاً از حیوانات کمک میگرفتن. حالا نیروی انسانی نمیتونسته اینجا دخل بگیره. دوستان این قسمت رو میبینید آخرین قسمت شهر اشکانی نقشه ها رو یادتونه؟ قسمت صورتی ها آخرین قسمت صورتی که کابوس شده اونه. بقیه زیر پای ماه ها همه باید کنده کاری بشه کابوس بشه. خب اینا کی کنده کاری میشن؟ اینا کی کند؟ بحث سطح جهانیه. هیچ وقت نه سطح جهانیه. سطح جهانی رو بهانه‌ای ندارن. سطح جهانی انجام بشه. انجام شده ثبت جهانی؟ نه ارزیابش اومد تایید رو زد. حالا دیگه بریم. بابا خب حیفه دیگه این همه شهر این زیر واقعا توریستیه. درصدش هم پیدا نشده. الان تازه میای میگردیم الان یه کلیسا برسد حمام برسد اون ساختمون کاروان سراز نه حالا فعلا مثلا اگه یه روز یارو بگه خب برم حکمتانه صبح بیاد شب بره خونه اینجا اصلا بالای 15 16 تا باستان حالا منطقه مورد بازدید داره ولی خب فعلا این چند تاش بازه حالا شما نه خب حیفه واقعا کاوش کنن در بیارن اون زیر. حیف که هست دیگه واقعا. می‌خواستم تخت تخریب کنن زمان مردم محلش نداره. آره شنیدم. ولی دیدن اگه بخوان اینجوری تخریب کنن خب صدای همه دنیا در میاد. به امون خدا رهاش کردن خودش داره به امور خدا به چند سال دیگه تخریب. نمیمونه. الان گنجنامه‌ای که حالا میگین شما رفتین همون تلکابینی که زدن گیربکساش کتیبه‌ها رو میریزن میاره پایین 2500 سال طرف اومده نمیشه خدایی که شادی رو آفرید میزنن همه اونا تخریب میشه که این شهر باستانی به اینجاست برگرد این پایین‌تر هم نمیشه. الان این کلیسا هم جزء شهر بوده دیگه. همه جزء اون عکس سیاست میگه شهر ارامنه کاری نکردم برای شما. مسلمونا 2 تا مذهب اصلی دارن شیعه و سنی اینا 3 تا مذهب اصلی دارن کاتولیک پروتستان و ارتدوکس این کلیسای آنجلی ملقب به حضرت مریم کلیسای مریم ملقب به آنجلی هست اون پایینیگر دوری استفانوس مذهب ارتدوکس کلیسای کاتولیک دور آرامگاه بوالیه حضرت رافائل هنوزم فعاله نمیشه بازدیدش کرد پشت کلیسای ارتدوکس که توی استفانوس مدرسه سن استفانوس هم می‌ذاره از ساختمون مدرسه برید پایین‌تر حمام اصلی هست اینو فعلا میگم بازدید نداره
این خانه کشیشه مثلا خانه کشیشه و اگر این خانه کشیشه و اینم طبیعتا گورستانش 2 تا قبر بزرگ اینجاست. این مال کشیش یوهانسه، اون مال کشیش پدروسیانه. 2 تا از کشیش‌های معروف کلیسای پروتستان. بین این 2 تا کشیش یه خانم دفنه. بریم تو، من میگم این خانم کی بوده دوستان. یکی از آدمای معروفی که اینجا زندگی میکرده، خواننده معروف ویگنه. خونه پدرم بوده. من از مسافرایی که اقلیت بودن شنیدم میاد کلیسا بالایی برای عبادت. ویگن همون. بله. بریم با هم. یه همدانی بود. اصالتش مال روستای شبرین همدانه. خونه پدریش اونجاست. خانم ویگن. آقای ویگن قد بالای تو رنا رو بنازم. قد بلنده. بذار این تموم کنه. الان من تو مزاحمتمو رفت میکنم. برگردین هر چی دوست داشتی نگید. یه سوال فقط یکم این نزدیک مسافرای دیگه رفتن. گل به سر آدم میگن این چیه؟ توفنی. این مال نگهبان این کلیسا بوده. سنگ قبرای اصلی بیرونه ها، قبرای اصلی این سنگ یاد بوده. مؤسس کلیسا هم این آقا بوده. یه فرد نظامی کشیش بوده. این خط ارمنیه. کشیش یوهانسی که گفتم صلح بین 2 تا کلیسا رو انجام میداده. یعنی بین 2 تا کلیسا صلح انجام داده. ایشون هم دستیارش کشیش پدروسیانه. بریم با هم داخل کلیسا رو بهتون توضیح بدم. الو بابا. نه خیلی بیاین دنبال کنیم. نه بابا عالی بود، چه خسته دیگه. حالا اگه دیگه نمیگردید این مسافره دیگه میرفتم پایین. حالا رفته بودیم من بردم دیگه خسته. خب دوستای خوبه خدمت این کلیسا به دوره قاجار میرسه. کلیسای پایین صفویه بوده با مدرسه پشتش، یعنی بودن بازم یه سری ارامنه که حالا میگم بعد جنگ جهانی دوم میان اینجا یه سری ارامنه بودن. کلیسا آتیش سوزی میشه با مدرسه از بین میره. دوره قاجار دوباره این شهرک رو میسازن. این معماری که میبینید معماری کاخهای ایرانیه. اگه رفتیم به مسجد دیدین شکل نگید معماری اسلامی ها، معماری کاخهای ایرانی تو چه دوره ساسانی، یعنی ساسانی‌ها کاخشون اینجوری ساختن. الان اصفهان هم بیشتر اینجوری بود دیگه. تو دوره اسلامی هنرش به اوج خودش میرسه، تغییرات خاص خودش، مثلا مناره اضافه میشه، حالا یه چیزایی بود. محراب با قبله اشتباه نگیریم، همه ادیان محراب دارن. محراب به سه ادامه داره. این گنبد بیشتره تا برسه به پشتر شما اتاق ارگ موسیقی. اتاق موسیقی موسیقی اینجا نواخته میشده، پنجره باز میکنه، صدا داخل بدون هیچ میکروفون و اسپیکری بچه گوش میدید صدا تو کل کلیسا میپیچیده به خاطر ساختارهای گنبد. 4 ستون گنبد رو هم دست راستتون ببینید پنجره است. پنجره ها رو متوجه میشین 2 جدا است. یه پنجره بیرونه، یه پنجره داخله. توی زمستان جفتش بسته میشده، زمستان گرمی داشتید. توی تابستان جفتش باز میشده، جلوی هر پنجره یه هوا کشید. هوا به صورت طبیعی تعدیل میدن کردن. تابستان یه کولر طبیعی اینجا داده شده. بعد یه خانومی یاد بوده، یه خانومی توش نوشته هر اصلی بیرون یادتونه نشون دادم. توش نوشته آیموت گمری. اینجا براش یاد بود. این خانوم یه مأموریت 1 ساله داشته از ایرلند شمالی. میاد همدان. توی این مأموریت 1 ساله قرار میشه مذهب خودش رو تبلیغ کنه. از یه آقای همدانی از غذا خوشش میاد، باهاش ازدواج میکنه، 35 سال تو همدان میمونه. دیگه برنمیگرده شهرش، به وصیت خودش همون بیرون دفنش میکنن. حتی میگن یه بچه به دنیا آورده که 5 سالگی فوت کرده. ولی ببینید کیشیش رو بیرون گذاشتن، نگهبان رو بیرون گذاشتن، برای این خانم که ارزش قائل بودن یه راهبه گذاشتنش نزدیک محراب. تمام صندلی‌هایی که روش نشستیم قیمت داره. اگر نگاه کنید روش تعدادی صورت بگیره، به من بگین چند تا صورت بگیره؟ 4. آفرین. یا باید 4 تایی باشه یا 6 تایی. زوج. چرا؟ از این چه دلیلی داره؟ اگر شما
آرنج دستتون روی اینجا بذارید و اون یکم توی این بذارید، دستاتون رو داخل ابرو بذارید. بچه‌ها می‌بینید این عبادتی بوده که 2 به 2 انجام میدادن. اگه 6 تایی باشه 3 تایی میشه. من یه جای دیگه ای رفتم منابع دیگه خوندم. حالا بذارید رو عقبی آرنجتون رو اینجوری کتابو میگرفتم اینطوری. برای که خسته نشه. کتاب آفرین. برای اینکه حالا کتاب سنگین آفرین خستشون نکنم. دوستان عزیز این بود داستان حکمتانه. عالی بود، دستتون در نکنه، خسته نباشین. نه خیلی عالی توضیح دادین، متشکرم. خوب شما هم اومدیم و داشتین تنها میرفتیم. نه خوب بود، شما می اومدیم همینجوری میدیدیم و میرفتیم. دیگه خسته نمیشید. خیلی خوب بود.